من اهل جنگلم. مقاومتت را با راشهای سر به فلک کشیده، هوای ابری دلت را با مه رقیق صبحگاهان، پریشانیت را با آهوی رمیده، غمت را با غروب غم‌انگیز پاییز. آشفتگی روزانه‌ات را با دلضعفه هایم، بیقراری شبانه‌ات را با آوای بوف، طراوتت را با شکوفه های عطرآگین یاس و برق چشم های عاشقت را با شبنم آغشته بر شقایق صحرایی می سنجم. زیبای من، با زبان باران از دلی ساده که تمام دلخوشیش در این زمستان سبز شدن است، لمس بودنت و خواستنت را با تمام وجودم می نویسم. به قلم علی رستمپور. دکلمه رویا آسیا. میکس و مستر اکبر ترکان.